بچه‌ها سلام، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به 4مین قسمت از فصل 10. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما در ابتدا وظایف بخش فروشه و در ادامه اخلاق حرفه‌ای که بخش فروش ملزم به رعایت اونها هست رو هم براتون جمع‌آوری کردم تا با یه آگاهی خیلی خوبی اگه جایی مشغول به کار شدید و در بخش فروش یه سازمان به عنوان حسابدار فروش مشغول شدید، این وظایف اخلاق حرفه‌ای هم ازش آگاهی داشته باشید. البته که خب هر سازمانی ممکنه با توجه به ساختار و چارچوب و تصمیم‌گیری‌های خاص خودش یه سری قوانین خاص خودش هم داشته باشه، ولی به هر حال این موارد هم یه جورایی میشه گفت عمومیت داره و بد نیست که این موارد رو هم بدونید. خب در ابتدا میپردازیم به وظایف حسابداری فروش. ما به عنوان حسابدار فروش اگه جایی مشغول شدیم چه وظایفی به عهده داریم؟ اینجا براتون چند تا موردش رو نوشتم، بعد دونه دونه بهتون توضیح میدم. خب اولین و مرسوم ترین و در واقع قابل پیش بینی ترین وظیفه‌ای که شما میتونید داشته باشید به عنوان حسابدار فروش، ثبت و نگهداری و بایگانی اسناد و رویدادهای مرتبط با فروشه. حالا این ثبت میتونه داخل نرم افزار باشه، داخل دفاتر باشه که دیگه الان 99.9% نرم افزارن، و بایگانی اسناد مثبته‌ای که اتفاق میفته. فاکتورهای فروش رو بخواید بایگانی کنید، برگشت فروش‌ها، اسنادشون، تسویه‌های فروششون و از این قبیل اسناد رو حسابدار فروش باید بایگانی کنه، فایل بندی کنه و مرتب کنه. بخش دوم نگهداری و کنترل حساب هاست. خب این هم جزو وظایف حسابدار فروشه، باید همیشه و همواره حساب ها رو کنترل بکنه. اصلا منظور از کنترل کردن چیه؟ ببینید یه موقع است ما یه مشتری داریم، این مشتری 10 میلیارد به ما بدهکاره و هفته دیگه دوباره زنگ میزنه میگه که فلانی مثلا اینقدر کالا میخوام. خب ما به عنوان حسابدار فروش اینجا باید حواسمون به این موارد باشه. اصلا ما قبل از اینکه برای هر طرف حسابی که داریم بهش به صورت مداوم کار میکنیم فاکتوری بخوایم صادر بکنیم، باید بریم حساب قبلیشو چک بکنیم. این شخصی که الان میخواد از ما کالا بخره آیا بدهیای قبلیشو داده؟ آیا ما با آگاهی بر اینکه این شخص هنوز به ما بدهکاره داریم بهش کالا میدیم؟ یه وقت دوباره بهش کالا ندیم و این به بدهیاش افسوده بشه و این بدهی‌ها رو هیچ وقت نتونیم تسویه بکنیم. برای همین یه حسابدار فروش خیلی باید هوشمند باشه اینجا و اگه یه وقت یه فروشنده یه فروشی رو با مشتری فیکس کردش و این در واقع فاکتورش اومد زیر دست حسابدار، اینجا باید این کنترلر رو داشته باشه و به فروشنده بگه این شخص که فعلا بدهی قبلیش هم نداده، حالا بدهی بعدیشو چجوری میخواد وقتی به این اضافه بشه بده. اینجا باید خب مدیرای سازمانو بهشون اطلاع رسانی کنه و اون مدیر است که باید تایید بکنه که اوکی حالا این شخص بدهکاره، بازم بهش این کالا یا خدمات رو ارائه بدید یا ندید. بخش سوم کنترل و یادآوری مورد پرداخت طلب مشتریان. باز اینم میشه گفت به عهده حسابدار. معمولا خب یه حسابدار فروش، شخصی که فروش ها رو کنترل میکنه، معمولا گزارشات مرتبط با مانده مشتری ها رو میده. ممکنه با مشتریای مختلف تماس بگیره که در رابطه با مورد پرداخت بهشون یادآوری کنه. البته که این میتونه یه جورایی وظیفه مشترک خود فروشنده هم باشه. فروشنده‌ای که محصول میفروشه چون خودش با مشتری در ارتباطه، معمولا خودش هم میتونه زنگ بزنه و بگه که اون پرداخت تو انجام بده و در نهایت واحد حسابداری رو مطلع بکنه. این بازم برمیگرده به اون نحوه تقسیم بندی وظایف توی سازمان. استانداردش به نظر من اینه که خود فروشنده این کار رو انجام بده و حسابدار مطلع بشه از دریافته و پرداخته و فروشایی که اتفاق افتاده. ولی دیدم در سازمان هایی که خود حسابدار باز در مرحله بعدی با مشتری‌ها در ارتباطه و طلب‌ها رو مدیریت و دریافت میکنه و یادآوری میکنه، کنترل میکنه و به صورت کلی انجامشون میده. بخش چهارم وظایف یه حسابدار فروش ارائه گزارشات مالی مورد نیاز برای تصمیم گیرندگان. ببینید یه حسابدار فروش با واحدهای مختلفی در ارتباطه. اولین واحد خزانه هست که تسویه ها رو اطلاع رسانی میکنه. دومین واحد انباره که تو قسمت قبلی هم دیدین. خب
اطلاع رسانی کلا نهایی شدن فروش و اینکه تسویه‌اش انجام شده نشده در نهایت به انبار میره. انبارم اون مجوز خروج انبار رو میگیره و جنسا رو ارسال میکنه یا تحویل مشتری میده. اما یه حسابدار فروش وظایف دیگه هم داره. ببین ما واحد بازاریابی داریم، واحد مدیریت داریم، واحد حالا بخوایم بگیم پیگیری و مطالبات و اینا ممکنه داشته باشیم. هر کدوم از اینا یه سری گزارشات میخوان. مثلا واحد بازاریابی به عنوان واحدی که میاد اون اقدامات تبلیغاتی و فروش و اینا رو میگیره، ممکنه از ما یه سری گزارش‌های فروش بخواد. ممکنه بگه خب اوکی ما الان داریم مثلا 3 مدل میفروشیم، فروش آنلاین داریم، فروش اینستاگرامی داریم، فروش حضوری داریم. به من یه گزارش بده توی بازه 3 ماهه به صورت ریالی و تعدادی ما مثلا چه تعداد و چقدر به صورت ریالی از کانال اینستاگراممون فروختیم، از کانال وبسایتمون فروختیم و از کانال حضوریمون. چون من تو این 3 ماهه اومدم تبلیغات کردم، هزینه کردم، بودجه بندی کردم، میخوام ببینم که چقدر موفق شدم به اینکه اون تارگت هایی که باید میزدم و بزنم، یا اصلا بر اساس فروش هایی که انجام شده کدوم کانال برای ما بهینه ترین کاناله که رومون سرمایه گذاری بیشتری بکنیم، تبلیغات بیشتری انجام بدیم. اینجاست که واحد بازاریابی بر اساس فروش های تحقق یافته و انجام شده از ما گزارش میخواد و کسی اینو نمیدونه بجز و حسابدار فروش و اون شخصی که به نرم افزار حسابداری و بخش فروش تسلط داره، کنترل داره، ثبتشون کرده و میتونه ازش گزارش گیری کنه. باز انواع مختلف گزارش‌ها هست، مثل همون مانده حساب مشتریه که تو قسمت اول این فصل بهتون گفتم، از گزارش‌های بسیار مهمیه که با مشارکت حسابداری فروش و خزانه انجام میشه و کلی گزارش‌های دیگه که خیلی منعطفه. میتونیم از کالاهای پرفروش اون بگیریم، از موقعیت‌های جغرافیایی که فروش بیشتری انجام شده، از مشتری‌هایی که بیشترین خرید رو از ما کردن، از کالاهایی که کمترین مرجوعی رو داشته یا بیشترین مرجوعی رو داشته، از کالاهایی که بیشترین گردش رو داشته، به صورت ریالی بیشترین فروش رو داشته یا به صورت تعدادی بیشترین فروش رو داشته، کالاهایی که از نظر چرخه مصرف جزو کالاهای کند مصرف یا تند مصرف محسوب میشن. مثلا مواد غذایی اگه کارمون باشه جزو کالاهاییه که بهش میگیم صنایع تند مصرف، صنایعی که خیلی سریع کالا تولید میشه، سریع مصرف میشه، دوباره تقاضا برای اون کالا وجود داره. یا بالعکسش کالاهایی که تو صنعت کند مصرفن، ممکنه ما دو گروه رو هم با هم داشته باشیم. در کل گزارش‌های مختلفی رو باید از سیستم بگیریم. مدیرا ممکنه گزارش‌های دیگه‌ای بخوان و به این شکل واحد فروش یکی از وظایف اصلیش میشه گزارش دهی. بخش بعدی هماهنگی با بخش‌های دیگه مثل واحد انبار و خزانه که بهتون توضیح دادم. خب اطلاع رسانی میکنه، مجوز میده و این واحدها با هم دیگه در ارتباط هستن. حالا نه که همه ی وظایف با فروش باید باشه، یه موقع اصلا پولی که دریافت میشه خزانه به فروش اطلاع میده. میخوام بگم این واحدها به صورت کلی با هم دیگه در ارتباطن، یه ارتباط دو طرفه‌ای با هم دارن و کارا رو با هم دیگه مدیریت و با همکاری همدیگه انجام میدن. بخش بعدی ارائه گزارشات مرتبط با فروش. باز اینجا من یه سری گزارشات رو براتون به لیست آوردم، مثلا میزان درآمد ماهانه‌ای که داشتیم، مثلا میزان سود و زیان ماهانه، اقلام پرفروشی که داشتیم، خرید مشتریان عمده چقدر بوده مثلا، و کلی گزارش دیگه. نمیشه واقعا یه لیست مثلا 200 تایی، 300 تایی، 500 تایی از گزارش‌های فروش ارائه کرد و گفت همیناست و همینا رو یاد بگیرید. نه، این واقعا خیلی منعطفه و خیلی بستگی به نرم افزاری که استفاده می‌کنید هم داره. خب این وظایف حسابداری فروش رو یادتون باشه. بریم به سراغ اخلاق حرفه‌ای که ما به عنوان حسابدار فروش باید رعایت کنیم و همیشه در همه کارامون این اخلاق رو در نظر داشته باشیم. لیستی از اینا هم براتون آماده کردم. یکی از موارد بسیار مهم اینه که رازهای شرکت و اطلاعات فروش رو برای کسی افشا نکنید بچه‌ها. به عنوان حسابدار فروش نه همکار شما، نه شخصی از خانواده شما، نه دوستان شما نباید از میزان فروش محصولات به صورت عددی یا به صورت تعدادی با خبر بشن. شما به عنوان شخصی که سمت حسابدار فروش یا حسابدار یه مجموعه رو بر عهده دارید، اطلاعات اون شرکت اطلاعاتی هستن که حالت محرمانگی دارن و برای هیچ کس نباید افشا بشن. حالا چه اون
میزان فروش باشه، چه لیست مشتریا باشه، چه شماره تماس مشتریا باشه، چه کالاهایی که داره فروش میره، چه کالاهایی کجا داره بیشتر فروش میره. اینا همش اطلاعات محرمانه مربوط به اون شرکته و نباید افشا بشه. بخش دوم کنترل ریالی و مبلغی فروش فاکتورهاست که این موارد رو خیلی بهش دقت کنید. ببین مثلا ممکنه یه فروشنده‌ای یه فاکتوری برای یه مشتری بزنه، بعد ببینید که اصلا این فاکتوره رو قیمتش اشتباه زده و بعد میزده 10,000 تومان، اشتباهی یه صرف کمتر زده 1,000 تومان. اینجا خب شرکت ممکنه متضرر بشه و شما به عنوان حسابدار فروش حتما باید فاکتورهایی که توسط واحد فروش قطعی میشن و باز چک بکنید و بررسی بکنید. جزء موارد بسیار مهمیه که از جلوی ضرر مشتری‌ها رو جلوی ضرر شرکت‌ها رو میگیره و جزء وظایف حسابدار فروشه که اینا رو انجام بده و کلاً باید منافع شرکت همیشه شما در نظر داشته باشین. اون شرکتی که درش کار میکنین خب اگه اتفاقی بخواد رخ بده که باعث بشه منافعش در خطر بیفته، شما به عنوان حسابدار فروش ملزم هستید هم کنترل بکنید، هم گزارش بدید به مدیران که همچین اتفاقی داره میفته. بخش سوم بررسی فاکتورهای فروش و گزارشش به مدیریت. اینو بهتون همین الان گفتم، در ادامه هم گزینه دوم گزینه سوم رو هم براتون توضیح دادم که اگه فاکتوری مشکوک بود، غلط بود یا به هر اقدامی حالا شک کردید، اینا رو به مدیریت سعی کنید ارائه بدید. ارجحیت منافع شرکت و منافع اشخاص غیر، اینم که مشخصه شما به عنوان حسابدار فروش باید منافع کلی اون شرکت رو بر منافع دیگر شرکت‌ها و کلاً اشخاص دیگه‌ای که از شما یه سری درخواست‌ها رو دارن ارجحیت بدید و هر مورد مشکوکی بود گزارشش رو به مدیریت بدید. و مورد آخر همکاری و ارتباط مداوم مدیر مالی و مداوم با مدیر مالی و مدیر عامله که اینجا خب یه سری درخواست‌ها همیشه از مدیران بالاسری هست، ما به عنوان حسابدار فروش باید انجامش بدیم و همیشه هم باید اون همکاری و ارتباط مداومه وجود داشته باشه که در واقع اون همبستگیه و اون همکاریه باعث بشه یه ارزش افزوده‌ای بر اون شرکت خلق بشه. بچه‌ها کلاً شغل حسابداری شغلیه که شما باید ارتباطات بسیار قوی داشته باشین. من اگه قسمت‌های متعددی دارم برای شما طراحی می‌کنم که با واحد انبار حسابدار فروش صحبت میکنه، انبار با خزانه، خزانه با فروش، میخوام این ارتباطات رو بتونید درک بکنید. یعنی این موضوع رو برای تو ذهن خودتون منسجم کنید که شما قراره به عنوان حسابدار فروش فقط اونجا ثبتای حسابداری رو نزنید یا فقط گزارش نسازید، فقط کنترل نکنید. ارتباطات یه بخش مهمی از کار شماست و این ارتباطاته که شغل شما رو میسازه. شما به عنوان حسابدار فروش شاید اصلا از وجود خیلی از رویدادهای فروش با خبر نباشید. من چند روز پیش یه شرکتی بودم، شرکت تولیدی بود، تولید روغن‌های، حالا دقیقاً نفهمیدم روغنایی که چه مصرفی دارن، ولی یه سری روغن‌ها رو می اومدن طی فرایندی فراوری می‌کردن، در نهایت هم به یه سری چیزا که به من گفتن گرانوله تبدیل می‌کردن. چالشی که داشتن این بود که حسابدارشون یا واحد حسابداری فروششون، واحد حسابداری شرکتشون خیلی از اتفاقاتی که از بخش تولیدشون میفته با خبر نبودن. اینکه چقدر کالا مصرف شده، اینکه چه کالاهایی خروج انبار خورده، امروز مثلا چند لیتر مواد اولیه مصرف شده، چقدر کالا تولید شده، اینا رو شاید همشو حالا نه که خیلی بی اطلاع باشن ولی به موقع هم دریافت نمی‌کردن و این باعث میشد که کلی توی کاراشون به مغایرت بخورن. زمانی که می‌خواستن کالا رو بفروشن دقیقاً ندونن چقدر موجودی دارن، خیلی به داستانهای مختلفی می‌خوردن و من به عنوان مشاور که رفته بودم شرکتشون، خب یکی از بخشایی که خیلی به روش کار کردیم و بررسیش کردیم این بود که یه فرایندی رو بیایم بسازیم و یه ارتباطی رو بیایم بسازیم بین حسابداری دفتر مرکزیشون و خط تولیدشون که داره کارو انجام میده. چون اصلا خط تولیدشون یه شهر دیگه بود، دفتر مرکزیشون یه جا دیگه بود و این ارتباطات باید به یه نوعی ساخته میشد. حالا نه که اصلا واحد تولید یا واحد حسابداری نخوان با هم دیگه همکاری داشته باشن، ولی به دلیل یه سری محدودیت‌های فنی و کارهای سنتی یا اینکه اصلا کلا تا الان براشون خیلی مهم نبوده این کارو تا الان انجام نداده بودن. ولی به هر حال طی اون جلسه‌ای که با هم داشتیم و
جمع‌بندی که با هم کردیم قرار شد که این مسیرها رو بسازیم و این هماهنگیه و این ارتباطه رو تقویت بکنیم بین واحد حسابداری و واحد مهندسی تولیدشون. و در کل میخوام بگم به عنوان حسابدار باید روی ارتباطاتتون خیلی کار کنید و سعی کنید با همه واحدها دوست باشید و ارتباط بگیرید و ازشون کارهایی که میخواید و بگید که انجام بدن و همیشه هم مهمترین ارتباطات شما با مدیر مالیتون و مدیر عامل شرکتتونه که این ارتباطات رو سعی کنید حفظ بکنید. بچه‌ها خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو من رو دیدین. یه سخن پایانی هم با هم داشته باشیم. کلاً واحد بازاریابی و فروش هر سازمان به غیر از، یعنی من نمیخوام از دید حسابداری بهش نگاه کنم، قلب تپنده اون سازمانه و مرکز درآمدزایی اون سازمانه. همکاری، کار تیمی، بهینه‌سازی فرآیند فروش به رشد عملکرد شرکت و کارکنان قطعاً کمک میکنه. واحد حسابداری هم تو بخش فروش و بازاریابی نقش کنترلگر و گزارشگر رو ایفا میکنه. یعنی شما تقریبا میشه گفت عضوی از تیم فروشین، فقط اون عضوی که میاد کنترل های خاص خودش رو بر اساس چارچوب‌ها و استانداردهای حسابداری ایفا میکنه و گزارش های مورد نیاز هم به بخش دیگه میده، چون یکی از مراجع درست و در واقع قابل اطمینان در هر سازمانی میشه گفت سیستم حسابداری و زیر سیستم های مرتبط با فروشه که از اونجا میشه گزارش های خیلی خوبی گرفت. این نکته رو خیلی بهش توجه بکنید. در کل واحد فروش هر سازمانه که داره برای اون سازمان درآمدزایی میکنه، هرچی بیشتر بتونه کالاشو ارائه بده و بفروشه، اون شرکت میتونه بزرگتر بشه، رشد بکنه و این رشد واقعا کار یه نفر نیست، نه کار حسابداره، نه کار فروشنده است، نه کار بازاریابه، نه کار مدیر عامله، یه کار تیمیه که اون برآیندش میشه رشد یه شرکت و شما عضوی از اون سیستم فروش هستید و اگه بتونید نقش خودتون رو به خوبی ایفا کنید میتونید واقعا خیلی کمک کننده باشین و به رشد اون شرکت در نهایت کمک کنید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودید و امیدوارم ویدیو خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذاشته باشیم. دعوتتون میکنم اگر ویدیوها خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اولین جایی که ویدیوها رو منتشر میکنیم چنل یوتیوب حساب تیوب و اگه ویدیو جدیدی هم بذاریم اگه سابسکرایبش بکنید نوتیفیکیشن میاد براتون از ویدیوهای جدید، مطلع میشین. جای دیگه مثل اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام، وبسایت هم داریم، میتونید سر بزنید و اون موارد رو هم دنبال بکنید و از وجود محتوا و ویدیوهای جدید با خبر بشید. در قسمت قبلی ما ساختار و فرآیند بخش فروش رو داشتیم. در این قسمت هم پرداختیم به وظایف اخلاق حرفه‌ای واحد فروش. در قسمت بعدی به موضوع انواع قراردادهای فروش میپردازیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.